جانیان قصر فیروزه، نوشته رویا حکاکیان، مترجم و گوینده آرش جودکی، تهیه شده در آموزشکده توانا. مقدمه. این کتاب یک کار خیالی نیست. شخصیت‌ها و رویدادها همگی واقعی‌اند. دستمایه آن از دل آرشیوهای ویدئویی، مصاحبه‌های رادیویی، تلویزیونی، تارنماهای شخصی، یادداشت‌ها و دفترچه‌های خاطرات کسان درگیر گردآوری شده است. همچنین به مجموعه فراوانی از گزارش‌های دادگاه، یادداشت‌ها، یادنامه‌ها، سندهای پلیسی و مقاله‌های روزنامه و مجله‌ها دسترسی داشتم. افزون بر این، با کسانی که زندگیشان در پی این رخداد دگرگون شده، گفتگوهای بسیاری انجام دادم. دیالوگ‌ها بر پایه یادهای آنها و یا گزارش‌ها و رونوشت‌های واقعی بازسازی شدند. قسمت 14. ایران ملتی است با پیشینه تاریخی 2500 ساله و 45 دقیقه تأخیر بیدرمان. هادی خرسندی. اگر مکان نمودار چیزی باشد و سرنوشت دادگاه میکونوس این بود که یکی از بزرگترین دادرسی‌های قاره گردد. دادرسی میبایست در بزرگترین تالاری که ویژه این کار در اروپا یافت میشد برگزار گردد. دادگاه عالی جنایی برلین. زیر قوس طلاکاری ورودی آن، حیاتی است با ستون‌های مرمر سفید برافراشته بر کفی از خارای سرخ گرداگرد پلکانی بزرگ. نور روز از پنجره‌ای بیضی در پاگرد میانی به درون میتابد. شاید استعاره‌ای ساختمانی. چشمی همه بین، نه چشم خدا، چشم قانون. فضای اندرونی کاخ دادگستری برانگیزاننده همان احساس کرنشی بود که در کاتدرال‌ها به آدمی دست می‌دهد. اما در دادگاه موابیت کرنش و شکوه در برابر داد بود. آسمانه‌های قوسی پیرایه‌دار، تندیس‌های جنگاوران شمشیر به کف بر دیوار، شیشه‌های نقشینه پنجره‌ها در انتهای راهروها و ستون‌های پیاپی پیرامون هشتی‌های روبه حیات چنان گستره زیبایی می‌آفریدند که بیننده در آن گم می‌شد. عمارتی که قیصر ویلهلم دوم در پایان سال‌های 1800 همچون کاخ دادگستری پیش‌بینی کرده بود، نماد قدرت حکومت او بود. یک سده پس از آن، ایرانیان رانده از میهن که پا به درون ساختمان می‌گذاشتند، خود را در برابر شکوه شاهانه‌اش می‌باختند، در برابر درخشش سنتی که هنوز نه گوهرش را می‌شناختند و نه به آن اعتمادی داشتند. درام روزانه‌ای که درون عمارت می‌گذشت با نمای بیرونیش همخوانی داشت. 4 میلیون پرونده در راهروهایش دست به دست شده بود. 300 دادرس، صدها کارمند را زیر دستشان سرپرستی می‌کردند. بخش بزرگی از کارها به همان شیوه‌ای انجام می‌گرفت که در پایان سده 19 هم.
هر روز صبح کیسه های پر از نامه به دبیرخانه می رسید و در آنجا منشی ها نامه ها را یک به یک مهر می زدند و در جعبه های مکعبی شکل پخش می کردند. نامه های پرحجم را در صندوق های چرخدار می گذاشتند و از میان راهروهایی با کف شطرنجی به جاهایی که باید می رسید می راندند. انبار پرونده ها در عمق عمارت بود، گونه‌ای بازار مکاره حقوقی. این 1400 متر مربع که فضایش را چاقوها و تفنگها در کنار تره‌های گیسو و دستمال‌های خونین انباشته بود، اسرارخانه همه مدرک‌هایی بود که در گذر زمان هنگام دادرسی‌ها ارائه شده بودند. 1906 دادرسی مردی برلینی که به جامعه پلیس درآمده و همه ساکنان محله‌ای را کشته بود. 1967 دادگاه پلیس‌های متهم به تیراندازی به بن و اونزورگ، دانشجوی آلمانی که در تظاهرات اعتراضی به سفر شاه ایران محمد رضا پهلوی کشته شده بود. 1977 دادرسی اعضای گروه تروریستی فراکسیون ارتش سرخ. 1992 دادگاه رهبران کمونیست آلمان شرقی پیشین. شناخت تاریخ کاخ دادگستری موابیت، آشنایی با تاریخ پیکار یک ملت در راه مدنیت بود. ورودی اصلی ساختمان ویژه کارکنان، دادیاران، خبرنگاران، گواهان و خانواده قربانیان بود. دیگران اگر می توانستند به درون بیایند از در پشتی می گذشتند که به هزار توی از راه پله های قبار گرفته پوشیده از دیوار نوشته ها باز می شد که هر کدام به دادگاهی دیگر راه می برد. دشواری گذر از آستانه دادگاه آزاری بود برای بازگرداندن بازدید کنندگان گذری و نامشخص. ماموران امنیتی محتوای جیپ‌ها را در جعبه‌های کوچک جمع‌آوری می‌کردند. میله فلزیاب را بر سطح بیرونی بدن می‌کشیدند و سپس با دست همان مسیر را با چنان دقتی می‌گشتند که گونه‌های بازدیدکنندگان را گلگون می‌ساخت. کفش‌ها و جوراب‌ها را که برخی به امید شکستن ممنوعیت یادداشت برداری در آنها مداد و تکه کاغذی پنهان کرده بودند از پا در می‌آوردند. کسانی که می‌خواستند تمام روز در دادگاه بمانند هیچ چیز نمی‌نوشیدند، چرا که در بازگشت از دستشویی می‌بایست همین بازرسی‌های طاقت فرسا را دوباره تاب می‌آوردند. دادگاه میکونوس در تالار شماره 700 برگزار میشد که بزرگترین اتاق دادرسی بود و به پرونده های مهم اختصاص داشت. در طول روز تالار در نوری رنگین کمانی غرق بود که از دیوار شیشه‌ای رنگینش میگذشت. حتی شباهنگام در خالی ترین زمان خود هیاهوی خیابان شلوغ زیر تالار شماره 700 که از دیوار شیشه‌ای میگذشت خاموشی را از آنجا میراند. دو چلچراغ با شکوه هر یک حلقه‌ای با 18 جام زرین عمودی به هم پیوسته تالار را روشن می‌کردند، اما بیشترین نورشان را بر میزهای خزرنگ زیرشان می‌افکندند. میزهای کنار هم چیده‌ای با میکروفون‌های پراکنده‌ای بر روی آنها برای گروه مترجمان فارسی و عربی. پشت آنها در دو طرف دو قفس شیشه‌ای ضد گلوله برای متهمان ساخته شده بود. قفس‌های شیشه‌ای نخستین دگرگونی‌هایی بود که پس از دهه‌ها در تالار شماره 700 رخ داده بود. آن صبح پنجشنبه 28 اکتبر 1993 قاضی‌ها از رختکنشان گذشتند و به سوی جایگاه داوری رفتند. همه به پا خواستند. کوپش سرپرست هیئت دادرسان در وسط نشست و دستیار و منشی‌اش در دو سوی او جای گرفتند. دستگاه دادگستری آلمان نهادی سختگیر بود که از حاشیه و پیرایه می پرهیخت. کسانی را که به دنبال آوازه و افتخار بودند نومید می کرد
و تنها فروتنی و سخت کوشی را پاداش می داد. دادرسان چون در انتصابشان ملاحظات سیاسی نقشی نداشت، از نفوذهای بیرونی هم کمتر آسیب می دیدند. قاضی بودن حرفه‌ای بود که پس از به پایان بردن رشته حقوق برگزیده بودند. ارزیابی آنها از سوی همتایانشان انجام می گرفت و پیشرفتشان در گروه شایستگی آنها بود که بر پایه معیارهای استوار شده از سوی همان همتایان سنجیده می شد. دادرس شدن در گمنامیش به کشیشی می مانست و در خوشنهادیش به نظامیگری. هیئت منصفه جایی در دادگاه قاضی کوبش نداشت. سرنوشت دادرسی به گرد همایی اتفاقی چند ناخبره گره نخورده بود. بیمان نیز نبود که تصمیم گیری درباره پرونده به دوش کسانی باشد که توانایی دریافت و ارزیابی داده ها را به درستی ندارند. هیچ چیزی نمی توانست یک گروه کاراشنا را سردرگم کند یا به اشتباه بیندازد. در نتیجه هیچ مدرکی کنار گذاشته نمی شد. 5 قاضی که آن روز صبح به دادگاه در آمدند برای بازی کردن نقش داور میان دو گروه هماورد نیامده بودند. جایی که دادستان بازرسی بی‌طرف است، هماوردی میان دو دسته بیجاست. این دادرسان در هفته‌های گذشته پرونده را با دقت خوانده بودند و حال برای طرح کردن پرسش‌هایشان آمده بودند تا در پایان حکم نهایی را صادر کنند. آنها رسیدگی به پرونده را نه به شیوه دادرسی‌های معمول، بلکه به روانی یک گفتگو پیش می‌بردند. به میان حرف هم پریدن و درخواست بازرسیدگی حتی از سوی متهمان که در دادرسی‌های دیگر ناسزا شمرده می‌شوند، در دادگاهی که کوبش و گروهش می‌گرداندند تا آنجا که می‌شد روا بود. هنگامی که همه در جای خود نشستند، سردادرس روندی را که در هر نشست دنبال می‌کرد انجام داد. به سمت میکروفونش خم شد و اعلام کرد: امروز ما رسیدگی به پرونده شماره 2ST2-93 را آغاز می‌کنیم. سپس به سمت راست نگریست، جایی که یوست و دستیارش با پوشش ارغوانی رنگ نشسته بودند. دادستان حاضر است. سپس به متهمان که در قفس شیشه‌ای بودند نگاهی انداخت و افسود: متهمان حاضر هستند. آنگاه به سوی وکیل‌هایشان رو کرد: مشاوران هم هستند. در پایان هم با اشاره سر به مترجم‌های دادگاه که در پایین نیمکتش جا گرفته بودند یادآوری کرد: مترجم‌های حاضر هم به سوگند خود برای ترجمه درست و صادقانه پایبند هستند. شهره کنار اقیش نشسته بود. در برابرش 12 وکیل در رداهای سیاه که متهمان را نمایندگی می‌کردند جا گرفته بودند. پر جنب و جوش‌تری متهم یوسف و 2 تن از همدستانش در قفس شیشه‌ای روبروی شهره بودند و دارابی و رحیل در قفس‌های دیگری پشت سرش. ته تالار بالاتر از دیواره چوبی چند ردیف نیمکت برای خبرنگاران و تماشاگران چیده شده بود. بالکن کوچک بر فراز سرشان ویژه قیصر هنگام بازدیدش از دادگاه دیگر اکنون بسته بود. آن روز صبح جایگاه تماشاگران پر شده بود. 70 تن دوست و دشمن، ایرانیانی که کشتگان را می‌شناختند در کنار خیشاوندان متهمان لبنانی. برای ایرانی‌ها این دادگاه رویدادی تلخ و شیرین، آمیزه ای از شرم و سبکباری بود. آزمون جانگدازی که آوارگیشان را پدید آورده بود اکنون به چشم همگان می آمد. آنچه روی داده بود جای شرمساری داشت، اما توجهی که برانگیخت التیام بخش بود. امید به پیروزی یا هراس از شکست آنها را به آنجا نیاورده بود. بی هیچ چشم داشتی آمده بودند. با بودنشان در آن تالار آنچه رنج دیرینهشان را می سزد می آفتند. آنجا بودن به خودی خود به آنها شایستگی می‌بخشید، آنها را بر می‌کشید و بر می‌افراخت. به آنجا آمده بودند بیان که بدانند فردا چه با خود خواهد آورد. همگی می‌دانستند که این روز چه بسا آخرین روز باشد. آنچه به چشمشان شایگان می‌آمد تنها این بود که چنین روزی سرانجام فرا رسیده است. همین
در روز گشایش وکیل مدافعان روند رسیدگی را پیش بردند. درخواست‌هایشان را برای واپس افکندن دادرسی پیش کشیدند. ادعا کردند زمانی بایسته برای بررسی شایان پرونده به آنها داده نشده است. دادستان را متهم کردند که همه مدرک‌ها را به آنها نداده است. دلیل آوردند که شالوده دادرسی بر اتهام‌های ناسزای دادخواستی ناروا استوار شده است. سخنان آگاه‌ترین مرد در سراسر جمهوری برت اشمیت باور را باز گفتند. همه ی کسانی که با پرونده آشنایی دارند از داده‌های آن نتیجه دیگری می‌گیرند. به باور آنان دادرسی تا زمانی که دادگاه به برت اشمیت باور گوش نسپرده است نمی‌تواند آغاز گردد. دادرسان خواسته آنان را پذیرفتند و احضارنامه‌ای برای سرپرست اطلاعات آلمان صادر کردند. اما دادرسی برای یک گواه از کار باز نخواهد ماند. دادگاه ادامه یافت و به درخواست‌های تازه‌ای تن داد. با هر بار اعلام تنفس از سوی قاضی کوپش، 5 قاضی از صندلی‌های سیاه رنگشان که از پس آنها در جای خود می‌چرخیدند، برمی‌خواستند و برای رایزنی به سوی اتاق ساده‌شان می‌رفتند. تنها چیزی که از کسالتباری ریزه‌کاری‌های حقوقی که حاضران از آنها سر در نمی‌آوردند می‌خواست، زوزه‌های پی در پی یوسف بود که از دندان درد گلایه می‌کرد. سرانجام قاضی کوپش پایان جلسه را اعلام کرد تا یوسف بتواند به درمانگاه برود. این گونه روز ملال انگیزی که با نویدهای فراوان آغاز شده بود به پایان رسید. برش‌های پیوسته تا روز دوم ادامه یافت. هر بار که قاضی سرپرست از یوست می‌خواست تا دادخواستش را بخواند، وکیل مدافعان درخواست تازه‌ای برای به عقب انداختن آغاز دادرسی ارائه می‌کردند. حتی یک بار خود یوست از خواندن متن سرباز زد. از جایگاهش در گوشه تالار، چشم دادستان در میان تماشاگران به یکی از شاهدان کلیدیش، پرویز افتاد. حضور پرویز در دادگاه پیش از گواهی دادنش میتوانست به اعتبارش همچون شاهد لطمه بزند. یوست به قاضی گفت با بودن تماشاگری در تالار نمیتواند خواندن دادخواست را بیاغازد. پیش از آنکه قاضی بپرسد کیست، پرویز بیرون رفته بود. بعد از ظهر اندوخته بردباری قاضی کوپش به پایان رسید. او با نرم خویی اما محکم تمام درخواست‌های دیگر را رد کرد و رشته سخن را به یوست سپرد. هنگامی که دادستان خواندن دادخواست را به پایان رساند، دادرسی به راستی آغاز شد. نخستین گواه همان حرفایی را زد که آخرین بار گفته بود. یوسف امین از جایگاه شاهدان فریاد زد: همه چیزهایی که تا حال گفتم دروغ بوده است، اما امروز حقیقت را میگویم. یوسف به قاضی کوپش رو کرد و افسود: من حقیقت را نگه داشته بودم تا به شما بگویم آقای قاضی. او با انگشت به قفس شیشه‌ای ضد گلوله که رحیل و دارا بیدران نشسته بودند اشاره کرد و در حالی که مترجمان حرفای او را ترجمه می‌کردند فریاد زد: قاتلان حقیقی اینها نیستند. قاتلان حقیقی گروهی از کردهای عراق هستند که هنوز آنجا برای خودشان ول می‌گردند. هنگامی که دادرسان از او پرسیدند چرا پیش از این دروغ گفته است، یوسف گناه آن را به پای بازجویانش نوشت: آنها همه تلاششان را به کار گرفتند تا مرا به دام بیندازند. در آغاز جوری با من رفتار می‌کردند که انگار من سفیر هستم. به من پول دادند، به هتل بردند و با وعده چیزهای بسیاری در آینده می‌خواستند مرا بخرند. سپس به گونه‌ای نمایشی به سوی دوستان قدیمی‌اش چرخید و ادامه داد: تنها برای اینکه من از این دو مرد خوب نام ببرم. آن بعد از ظهر شاهد داستانی تعریف کرد که بیشتر سرگرم کننده بود تا استادانه. او قهرمان افسانه خودش بود و قربانی بازجویان فریبکارش. او چنان شجاعانه ایستادگی کرده بود که بازجویان را خشناک ساخته بود. پس از نومیدیشان از تسلیم او، نقاب از چهره های اهریمنیشان برداشته و با ناجوانمردی از او بهره برداری کرده بودند. پس از بازجویان، یوسف مترجمان را تقصیر کار شناخت که گذشته از تسلط نداشتن به زبان عربی و ناآشنایی با گویش عربی او جاسوس هم بودند. در پاسخ به یکی از دادرسان که پرسید گفتید جاسوس آقای امین، گفت 200% جاسوس بودن آقای قاضی، با کارت شناسایی و همه چیز به چشم خودم آرمهایشان را دیدم. در روز دوم یوسف داستان پردازیش را به اوج رساند. این بار هنگامی که در جایگاه شاهدان ایستاد، وکیلش را به بیکفایتی و جاسوسی همزمان برای چندین دستگاه اطلاعاتی غربی متهم کرد. حتی اگر خودش به تناقض‌گویی‌هایش آگاه بود چیزی نشان نداد. او از سخن گفتن تا زمانی که وکیلش در تالار باشد سر باز زد. دادیار اصلی یوسف بیدرنگ کناره گرفت، اما برخلاف دیگرانی که در طول دادرسی از سوی متهمان به کار گمارده یا برکنار می شدند، او به کنارگیری بسنده نکرد. او شناختش از یوسف و تنگنایی را که در آن گرفتار شده بود در بیانیه‌ای کوتاه برای جمعی از خبرنگاران خواند.
میترسم چیزهایی که میخواهم بگویم تاییدی باشد بر بدگمانی آقای امین به من، اما چاره‌ای جز گفتنشان ندارم. من نمیتوانم به جنایتکاران اجازه بدهم که با بازداشتن من از انجام آنچه درست میدانم بی اعتنا به هزینه‌ای که باید برای آن بپردازم انسانیت من را خدشه‌دار سازند. حال که دیگر نماینده آقای یوسف امین نیستم، میتوانم ارزیابیم را از او و از بنبستی که در آن گرفتار آمده است بگویم. آقای امین مهره‌ای است در دست رژیم افراطگرای ایران که حتی در زندان و دادگاه هم او را در چنگ خود دارد. من می‌دانم که با گفتن این حرف اعتماد موکلم را از بین می‌برم، اما بزرگترین وظیفه من راستگویی است. با احترام، لوتر بونگخت. خیلی زود وکیل تازه‌ای دفاع یوسف را به عهده گرفت، اما یوسف همان رفتار پیشین را ادامه داد. چنین می‌نمود کسانی که او را داوری می‌کردند نه در جایگاه دادرسان که در قفس شیشه‌ای ضد گلوله روبروی قفس او نشستند. اتهامی که با حرارت انکار می‌کرد نه کشتن چهار مرد، همکاری با بازجویانش بود. پس از چند روز گواهی، هنگامی که آشکار شد نخواهد توانست اعتراف‌هایش را پس بگیرد، غمگین به جای خود بازگشت. دارابی و رحیل پس از او فراخوانده شدند، اما چون از پاسخ به هر پرسشی سر باز زدند، پس از چند دقیقه به جای خود بازگشتند. شهره زیر گوش اریش نجوا کرد: اینجور می توانند از زیرش در بروند؟ و او با جنبش سر تایید کرد. هرچه متهمان کمتر سخن می گفتند، شهره وحشت زده تر می شد. احساس می کرد از همه سو محاصره شده است. در راست و چپ او وکیل هایی نشسته بودند که زیاد نمی شناختشان. پشت سر او و روبرویش در دو قفس شیشه‌ای مردانی بودند که از آنها می‌ترسید و بیزار بود. سکوت آنها را نشانه‌ای از قدرتشان می‌دید و مطمئن‌تر می‌شد که چیزی به زودی به دادگاه پایان خواهد داد. توافقی شاید، یا شاید یک بمب. با پشتکار زیاد ریز به ریز روند رسیدگی را می‌نوشت. انگار چیزی از این دادگاه نمی‌ماند مگر یادداشت‌های او. دستش که در تمام مدت روز به کار بود و برگه های دفترچه یادداشتش را در می نوشت، چندان جایی برای نگارش هر ازگاهی علامت های تعجب و سوال با استاب های نادر فکر های درونیش نمی گذاشت. در لحظه های آرامش زمان تنفس مجال می یافت تا یکی دو خطی را در کمانک به آنها بیفزاید، شرحی که در یک ناسزا خلاصه می کرد. در بازنویسی هایش به آنچه گفته می شد وفادار بود، با دقت جمله ها را نشانه گذاری می کرد. مدت زمان گواهی ها را به دقیقه کنارشان می نوشت. از بالای شانه های مترجمان چگونگی نوشتن نام های ناآشنا را زیر چشمی می دید. برخلاف دادرسان، این یادداشت ها را برای رایزنی آینده نگه نمی داشت. آنچه می خواست بداند جزئیات مرگ همسرش بود. می خواست از سرگذشت او بار بردارد، همان گونه که پیشتر فرزندش را باردار شده بود. یک روز در میانه نوشتن ناگهان شنید که سردادرس نام او را صدا می زند. حیرت زده سر بلند کرد. اقیش به سمت او خم شد و گفت: نوبت توست. زمان گواهی دادن او فرا رسیده بود. گرچه از بسیار پیش می دانست چنین خواهد شد، اما واقعیت او را غافلگیر کرد. پچ پچ کنان گفت: من؟ اما چه باید بگویم؟ من آمادگی ندارم. و دلهوره او را فرا گرفت. اقیش که برمی خواست به آرامی بازوی او را هم گرفت و زیر لب گفت: فقط به پرسش ها پاسخ بده. این تنها کاریست که باید بکنی. در جایگاه تا می توانست کوشید گواه خوبی باشد.
راهنمایی دادیاران را به کار بست و به بازگویی داده‌ها بسنده کرد. گاهی چشمهایش را می‌بست تا بهتر خاطره‌هایی را که از او می‌خواستند بازگویی کند به یاد بیاورد. شهره نخواست بگرید، حتی زمانی که موج آه همدردی تماشاگران برخاست. همسرتان آن شب پیش از بیرون رفتن چه گفت؟ لحظه ای درنگ کرد تا راه بر اشکهایش ببندد. سپس یک نفس پاسخ داد: عالی جناب. او گفت ظرفا را نشویم چون هنگامی که برگردد خودش خواهد شست. همین؟ بعد مرا بوسید و گفت زود برمیگردم خانم کوچولو. شهره که تا آن زمان کارش را خوب به انجام رسانده بود، هنگام نشستن روی صندلی چشمش به دارابی افتاد که خنده‌ای بر لب‌هایش نقش بسته بود. آن ریشخند در یک دم خونسردی‌اش را از بین برد. دیگر هیچ چیز نمی‌شنید. خشمش شعله کشید و تالار تار شد. هیچ کس را نمی‌دید مگر آن مرد دماغ عقابی تاس با تحریش و چشم‌های گود رفته که پیروزمندانه پوزخند می‌زد. برابر دارابی روی سخنش به او گویی از دیرباز با هم در گفتگو بوده باشند. دیرت می اندازم آقای دارابی، شاید فکر می‌کنی که مسلمانی، اما تو هیچ چی نیستی مگر مایه ننگ دین ما. به تو نشان می‌دهم که من از تو مسلمان بهتری هستم. من با تو ارباب‌هایت تا زمانی که نفس می‌کشم می‌جنگم. من قاضی کوپش حرفش را برید. شما نمی‌توانید در این دادگاه اینجوری حرف بزنید خانم دهکردی. گناهکاری یا بی‌گناهی کسی هنوز ثابت نشده است. شما می‌توانید جایگاه را ترک کنید. شهره از لحن تند قاضی یکه خورد. این مرد رداپوش کیست که در برابر رنج شکوهمند او سرخم نمی کرد و به او فرمان می داد؟ لبهایش را به هم فشرد از ترس اینکه اندیشهش از میانشان بیرون بریزد. وکیلهایش به او گفته بودند به قاضی اعتماد کند. کوبش قاضی کهنه‌کاری بود که در سالهای گذشته برخی از دشوارترین پرونده‌های جرم‌های سیاسی را داوری کرده بود. زمانی که رهبران پیشین آلمان شرقی به اتهام خیانت در برابر او حاضر شده بودند، پس از چندین هفته بررسی، کوبش دادرسی را ناسازگار با قانون اساسی اعلام کرده بود. این تصمیم هنگامه‌ای به پا کرد و بحث داغی را در سراسر کشور برانگیخت. پرونده را به دادگاه قانون اساسی بردند که حکم را تایید کرد و رویه قضایی آفرید. پیروزی به این بزرگی می‌تواند باد در سر هر کس بیندازد، اما او این رخداد چشمگیر را تنها با بازگشت پشت نیمکت قضاوت جشن گرفت. بازماندگان دیگر هم هنگامی که در جایگاه شاهدان ایستادند همان اندازه یکه خوردند. مهدیان را زمانی تجربه کرد که معاون قاضی از او پرسید: اینجا رونوشتی از اظهارنامه شما به پلیس در شب 17 سپتامبر داریم که شما در آن گفته اید قاتلان از اعضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بودند. آیا شما مدرکی دارید که تاکنون به دادگاه نداده باشید؟ من این را بر پایه سالها مشاهده گفتم و شک ندارم که دست رژیم ایران در کار بوده است. پاسداران یا وزارت اطلاعات یا شاید هم هر دو با همان را انجام دادند. قاضی کوبش به میان کار درآمد. بگذارید به شما یادآوری کنم که اینجا دادگاه است. ما خواهان شنیدن تحلیل‌های سیاسی شما نیستیم. لطف کنید داده‌ها یا مدرک‌هایی را به ما نشان دهید که ادعاهایتان بر آنها استوار شده‌اند. فروتنی نگذاشت تا مهدی بگوید که او مهندسی کاردان و ورزشکاری ستوده است. تنها به سادگی گفت: می‌دانید من دشمن دیگری ندارم. کس دیگری نیست که بخواهد مرا بکشد. آیا شما مدرکی دارید که ثابت کند رژیم ایران طرحی برای کشتن شما دارد؟ اگر نه، از گمانه‌زنی خودداری کنید. درخواست سند از مهدی برای چیزی چنین آشکار، تهدید اجتناب ناپذیری که او را ناچار به جلای وطن ساخته بود و همچنان او را دنبال می‌کرد، مانند درخواست نشان دادن هوایی بود که دم می‌زد، رنجید، اما ناگزیر خاموش ماند. همه تبعیدیان هنگام ایستادن در جایگاه شاهدان با این دشواری رویارو می‌شدند. چگونه می‌توانستند برای کسانی که تجربه آنان را اثر نگذرانده بودند چیزی ملموس از دل توده سخت بیشکل رنج 13 سالهشان بیرون بکشند؟ We'll be right back.
دور که به پرویز رسید، واکاوی موشکافانه بر او نیز همان اندازه گران آمد. گویی تنها موضوعی که ارزش بررسی داشت اشتباه‌های او بود. چند ماه پیش که شما به دفتر مرکزی بکا در مکنهایم رفتید، یوسف امین را همچون تیرانداز اصلی آن شب در رستوران شناسایی کردید. چطور با اطمینان توانستید بگویید که آقای امین همان مردی بوده که در شب نشینی شما تیراندازی کرده است؟ پرویز با سرسختی پاسخ داد: یوسف امین هر چه کرده و هر جا که بوده، درون رستوران یا بیرون آن، از تهران دستور گرفته. این را هم باز با اطمینان میگویید. میتوانید به دادگاه بگویید چرا این اندازه مطمئن هستید؟ رژیم ما ایرانیان مخالف را سالها آنچنان آزار داده است که اینجور چیزها را با گوشت و پوستمان حس میکنیم، حتی اگر نتوانیم آنها را با کلمه ها بازگو کنیم. قاضی که پیدا بود خانه نشده است، چند لحظه ای در سکوت به پرویز نگریست. پرویز باز کوشید: من مطمئنم، چرا که از دیاسپورای ایرانی شمار زیادی کشته شدند و هر بار هم که پرونده به درستی بررسی شده، پای تهران در میان بوده. خیلی دور نرویم، کشتار 1989 در وین. قاضی دستش را بلند کرد و او را در میانه جمله‌اش نگه داشت تا چیزی یکسر متفاوت از او بپرسد. به نظر شما قاتلان از کجا می‌دانستند که شما پنجشنبه دور هم جمع می‌شوید؟ به گمانم آنها در میان ما یک نفوذی داشتند. گمان می‌کنید یا می‌دانید؟ گمان می‌کنم. هیچ مدرکی در این باره ندارم. پیش از این شما گفتید که قاتلان در ساعت 9:30 شب در نزدیکی رستوران بودند. از کجا می دانید؟ بر اساس گزارش‌های پلیس در روزنامه‌ها. آیا شما تمام یافته‌های پلیس را خوانده اید؟ هر چه را چاپ شده بله، باقی را نه. هرچند کوششی نبوده که نکرده باشم. ناگهان یوسف بلند شد و فریاد زد: من می‌خوام بدانم چگونه عکس‌های من به دست تو افتاده. این چیزی است که می‌خوام بدانم. عکس‌های من را پلیس پخش کرده، مطمئنم. پرویز خرسند از گسست پدید آمده، بازوانش را بالا برد و با نگاه به سقف گفت: باید از الله بپرسی که چطور چنین چیزی پیش آمده. یک روز دراز پر از گواهی‌های توانفرسا رو به پایان بود و قاضی که هنوز سوال‌های زیادی داشت تا از شاهدان بپرسد، از پرویز خواست که فردا در دادگاه باشد. پرویز با گفتن میترسم که نتوانم بیایم، همه را شگفت‌زده کرد. قاضی کوپش گرهی به ابرو انداخت و پرسید: چرا؟ پرویز به ناخواست توضیح داد: زیرا دخترم به من نیاز دارد عالی جناب. صبح روز پیش صدای خفه افتادن چیزی را بر زمین از اتاق خواب دخترش شنیده بود. سالومه دوباره از حال رفته بود. فشارش پایین افتاده بود. شتابان دخترش را به بیمارستان برده بود و متخصص قلب سرانجام دستور داده بود که یک ضربان‌ساز مصنوعی در قلب او کار بگذارند. فردا شاید او را عمل کنند و من باید کنارش باشم. سردادرس بدون هیچ احساسی با پافشاری پرسید: شما هیچ کس دیگر را ندارید که بتواند به جای شما او را همراهی کند؟ دارم، زیاد هم دارم. دست کم ده ها تن هستن که میتوانند با او باشند، اما من پدرش هستم و میخوام خودم کنار او باشم. پرویز آشکارا ناخرسند از صحبت درباره مشکلی خصوصی در برابر همگان سخنش را به پایان برد. تالار در سکوت فرو رفت. قاضی کوپش پس از مکسی گفت: در این صورت خواهش میکنم امشب پس از اینکه دانستید فردا عمل جراحی انجام میشود یا نه با من تماس بگیرید. اگر نه از شما میخواهم که فردا اینجا باشید. آن روز از پرویز از خانه با قاضی تماس گرفت. عمل جراحی عقب افتاده بود و او میتوانست فردا برای گواهی در دادگاه باشد. در نبود میکروفون‌ها و بیرون از دکور دادگاه، صدای قاضی کوپش از پشت تلفن مهربان به گوش می‌رسید. دیدارتان با پزشک چطور پیش رفت؟ حال دخترتان بهتر است؟ برای چند لحظه بدون فشار دادگاه، همچون دو مرد، دو پدر با هم گپ زدند. خودداری پرویز برای قاضی در نیافتنی بود. سالها بود که همسر کوپش از او میخواست چند روزی را برای سفر خانوادگی دست از کار بکشد و هر بار کوپش بهانه میآورد که پس از بازنشستگی زمان زیادی برای سفر خواهند داشت. در خانه حرفه او از نظر خانواده مقدس شمرده میشد. هنگامی که او در اتاق کارش پشت میز بود، دختر و پسرش پاورچین گام بر میداشتند. تنها زمانی که در درس‌های لاتین و یونانی به مشکل برمی‌خوردند، پدرشان به آنها رسیدگی می‌کرد. هر موضوع و مشکل دیگری را به همسرش می‌سپرد که خودش را به تمامی وقف سگانه کودکان، کلیسا، کدبانویی کرده بود. وظیفه شناسی کوپش شورمندی او بود. چشم داشته او از دیگران این بود که همین گونه رفتار کنند، تا اینکه خودداری پرویز را دید. گفتگوی گرم و تأمل برانگیزشان قاضی را به چشم پرویز گرامی کرد. هرچند پرویز وفادار به سوگند شک‌گرایی، آب شدن یخ احساسش به کوپش را با هیچ کس، حتی با خودش در میان نگذاشت. او همچنان در جنگ بود و نمیتوانست خطر برچیدن سنگرهای درونی را بخرد.
در هفته های باقی مانده از سال 1993 نوبت سخن به دوستان نوری رسید که پیشتر به میکونوس رفت آمد میکردند. قاضی کوپش از گواهان میپرسید آیا شما سوگند مذهبی میخورید یا مدنی؟ و بیشتر آنها از آنجا که دشمنانشان متهمان خدا را شاهد گرفته بودند سوگند مدنی را برمیگزیدند. قسم میخورم که حقیقت را بگویم و چیزی جز حقیقت نگویم. آنها به این امید می آمدند که همدلی دادگاه را برانگیزند و گواهیشان ضربه کاری به متهمان بزند. اما به جای آن با واخواست‌های سخت رو در رو می شدند. دادرسان دیگر نمی پرسیدند که به نظر آنها دست چه کسی پشت این کشتار پنهان است. آنها همگان را با پیش کشیدن موضوعی که شاهدان امیدوار بودند همراه با جنازه قربانیان خاک شده باشد غافلگیر کردند. زنگ دو نامی که تبعیدیان از آن وحشت داشتند در میکروفون قاضی سرپرست می پیچید. آیا تاکنون نام‌های نجاتی و صدیقی را شنیده اید؟ تا سال 1991، 12 سال پس از به قدرت رسیدن آیت الله خمینی، نیروهای اپوزیسیون در برلین با همه شکاف‌های درونیشان در پیکار با رژیم هم‌آوا بودند. اما ظهور ناگهانی دو مرد در آن سال یک پارچگی همگانی را گسیخت. درست همزمان با بازگشت وزیر امور خارجه آلمان از تهران و نوید از سرگیری رابطه میان اروپا و ایران، نجاتی و صدیقی با وعده رهایی و نیکوکاری پنهان در نامهایشان همچون فرستادگان رئیس جمهور برای بهبود روابط میان از میهن راندگان و کشورشان به کار گمارده شدند. این دو مقام رسمی مرکز مطالعات استراتژیک دفتر نهاد ریاست جمهوری میبایست پیام آشتی رئیس جمهور رفسنجانی را به گوش دیاسپورای ایرانی میرساندند. نخستین ایستگاهشان برلین بود. آنها با شماری از رهبران اپوزیسیون تماس گرفته و آنها را به گفتگو فراخوانده بودند. چیستی این گفتگو و چگونگی پیشبردش اما روشن نبود. با این حال پیشنهاد آن بسیاری از تبعیدیان را هیجان زده ساخته بود. نوری آن را گشایشی تاریخی نامیده بود که همگان چشم به راهش داشتند و دوستانش را هر چهارشنبه شب در میکونوس دور هم جمع می‌کرد تا درباره چند و چون این گفتگو تصمیم بگیرند. برخی که از پیش با فرستادگان تلفنی حرف زده بودند بر این باور بودند که دیدار خصوصی با آنها بی خطر است. دیگران اما خواهان برگزاری دیدارها در یک مکان همگانی بودند. شمار اندکی هم بودند که می‌اندیشیدند این آخرین نقشه رژیم است برای نفوذ میان نیروهای مخالف و نابودیشان از درون. هدف این فرستادگان هرچه بود، پیدایششان شکاف تلخی در میان اپوزیسیون انداخت. ناپدید شدن هر دو مرد پس از سپتامبر 1992 به این گمان دامن زده بود که آنها نخستین زمین چینی‌های کشتاری از پیش برنامه ریزی شده بودند. کم بودند کسانی که به یاد بیاورند نسبت به آنها خوشبین بودند و کمتر کسانی که بپذیرند با آنها دیدار داشتند. به دلیل همین پیشینه آنچه بسیاری از تبعیدیان در جایگاه شاهدان بر زبان راندند پریشان و ناروشن بود. شاهد تبعیدی نخست گفت بله عالی جناب، من نامشان را شنیدم. میدانم که آنها به کسان بسیاری تلفن زدند و چند تنی هم با آنها دیدار داشتند. آنها با چه کسانی تماس گرفته بودند؟ من یکی از کسانی را که آنها به او تلفن زده بودند میشناسم، چون خودش به من گفت آنها با او تماس گرفتند. آیا این مرد سیاستمداری است از اپوزیسیون؟ او؟ نه، فعال سیاسی است. واژه سیاستمدار به مزاقشان خوش نمی آمد. آنها سیاستمدار با آن معنایی که دادرسان میپنداشتند نبودند. آنها شهروندان سرخورده‌ای بودند که از کسی دستمزد دریافت نمی‌کردند، نه آوازه‌ای می‌جستند و نه شکوهی. تنها امیدشان رهایی از دست ستمگران بود. سیاستی که آنها میشناختند چیزی نبود جز کیفرکشی. موضوع این تماس‌های تلفنی و دیدارها چه بود؟ شاهد تبعیدی دوم گفت میگفتند خواهان دیالوگ هستند تا راهی برای بازگرداندن درس‌خوانده‌ها به ایران بیابند. موضوع صحبت‌هایشان با آن دوست شما همان که به شما گفته بود با او تماس گرفتند چه بود؟ خب به گمانم نجاتی می‌خواست نشان دهد نیت خوبی دارد. او از پیشینه همه ما با جزئیات خبر داشت. می‌دانست که این مرد سال‌ها پیش پای پیاده همراه همسرش بدون دختر کوچکشان از ایران فرار کرده بودند. می‌دانست که دختر بچه در ایران پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش مانده و پیشنهاد داده بود تا آنها را به هم برساند. آیا او این کار را کرده است؟ شاهد که شرمنده می‌نمود سرش را تکان داد. بچه حالا کجاست؟ نجاتی همه کارها را انجام داد و چند روز بعد بچه به برلین پرواز کرد. حالا هم اینجاست. در برابر این کار پدر بچه چه کاری برایشان انجام داد؟ هیچ عالی جناب، تا جایی که من میدانم. هیچ؟ میخواهید بگویید که یکی از بلندپایه‌ترین مقام‌های رسمی رژیمی که آن را پلید میخوانید تنها از سر نیکوکاری چنین کرده است؟ من به نظرم نمیدانم، نمیتوانم بگویم عالی جناب. سومین گواه که به جایگاه آمد در پاسخ به این پرسش آیا شما با آنها خصوصی دیدار کرده اید یا در نشستی همگانی همراه با دیگران گفت
من با آنها خصوصی در یک هتل دیدار داشتم. از شما چه می‌خواستند؟ از من خواستن به ایران بازگردم تا در بازسازی کشور پس از جنگ کمک کنم. حرفه شما چیست؟ من دامپزشک هستم. آیا بهداشت حیوانات خانگی و دامهای کشورتان از چنان اولویتی برخوردار است که شما را وادار به دیدار پنهانی با دشمنان قسم خورده تان بکند؟ من فکر میکردم. خب در تحلیل من، تحلیل را کنار بگذارید، تنها از داده ها بگویید. تنها متلک برانی های یوسف که روال دادرسی را به هم میریخت به داده گواهان میرسید. اینا هم که شورش را درآوردن، همه میگویند ما نمیتوانیم بگوییم. چرا در اینجا را نمیبندی تا همگی همین حالا را بیفتیم به طرف لبنان؟ تبعیدیان آرام و آراسته می نمودند، کت و شلوار پوشیده، دستمال گردن ابریشمی به دور گردن پیچیده، با شقیقه های رخشان از خط ریش های نقره‌فامشان. اما دادرسی درون آشفتهشان را بیرون کشید و آنها را با خطاهای روبرو ساخت که امیدوار بودند از دادگاه پنهان کنند. ناچار شدند بپذیرند که به دست خودشان رژیمی را که محکوم می کنند بر سر کار آوردند. گاهی پرسجو چنان بالا می گرفت که گویی آنها را به جرم نقشی که بیش از 13 سال پیش در انقلاب داشتند محاکمه می کنند. در جایگاه گواهان، هنگامی که از قبولاندن والایی انگیزه های دیدارشان با فرستادگان به دادرسان درماندند، ساده لوحیشان از پذیرش آن دیدارها تازه به چشم آنها آمد و ناگزیر دریافتند که دیگر نمی توانند از دادرسان بخواهند به فرزانگی آنها باور داشته باشند یا دانسته هاشان را بپذیرند. آنگاه که چهره رهبران خود را در نور سیاهی که خاستگاه این رهبران بود ترسیم می کردند، نقش کاستی ها و شکست های خیش را نیز می کشیدند. در پایان سال، هیجان روزهای گشایش دادگاه فروکش کرد. روند روزانه کسالت‌آور آیین دادرسی طاقت‌ها را تاخ کرد و نیمکت‌ها کم کم خالی شدند. در دادگاه، همگان در ریتمی روزمره جا افتاده بودند. اریش تنها وکیل قربانیان بود که هر روز در دادگاه حاضر می‌شد. در قفس جدایشان، رحیل و دارابی همچون دیگران در تالار به سکوتشان خو می‌کردند. آن دو در ساعت‌های طولانی دادرسی برای اینکه خوابشان نبرد، خود را با کشیدن یا کندن حروف و اشکال بر روی نیمکت‌های چوبیشان سرگرم می‌کردند. برونویست اما سراپا گوش بود، چون می‌دانست پیروزی نهایی در گروه کیفیت بازپرسی و داشتن مدرک‌های محکم نیست. اگر بحث را هنگام دادرسی ببازد، پرونده را خواهد باخت. او از آنچه در دادگاه می‌گذشت لحظه‌ای چشم نمی‌خواباند. یست بر محتوای 187 کلاسوری که بر روی قفسه‌های پشت سرش چیده بود تسلط کامل یافته بود. سال 1994 او همه ریزکاری‌های پرونده را می‌شناخت و نام‌های عربی و فارسی را به روانی تلفظ می‌کرد. پس از آغاز دادگاه، بیشترین کاری که از دستش برمی‌آمد گوش کردن بود. برونو یست، دادستان فدرال و بازپرس بی‌طرف، وظیفه‌اش را انجام و دادخواستش را ارائه داده بود. تصمیم‌گیری درباره باقی‌مانده کار دیگر با دادرسان بود. پرسیدن در دادگاه با دادرسان بود، سنجیدن قدرت استدلال‌ها و درستی منطقش با دادرسان بود. او می‌توانست برخیزد و چند باری هم برخاست تا از شاهدی چیزی بپرسد یا پیشنهادی را طرح کند، اما اینها تنها راه‌های فرعی بود در کنار جاده اصلی که دادرسان هرچند از روی نقشه دادخواست او می‌کوبیدند. پیش قراولی که یوس بود، پیش صحنه را به سر دادرس واگذارده بود. اقتدار قاضی کوبش هرچند مطلق اما ملایم بود. ظرافتش او را در حاله‌ای پدرانه می پوشاند. همگان تایید او را می جستند. گواهان حتی در اوج خشمشان از واخواست‌های موشکافانه‌اش لحظه‌ای در دادورزی او شک نمی کردند.
هنگامی که همسرش بیمناک از تلافی جویی ها پیشنهاد کرد که نشانیشان را از دفتر راهنمایی تلفن بردارند، او که از آوازه خود آگاه بود آن را رد کرد. اگر تروریست‌ها به راستی دنبال من باشند، برای یافتنم به کتابچه تلفن نیاز ندارند. تنها چیزی که با پاک کردن ناممان از راهنمای تلفن به دست می‌آوریم، گم کردن دوستانی است که می‌خوان ما را پیدا کنند. نیمکت داوری نکویی‌های مرد آرامی را برمی‌کشید که همیشه در خانه پشت میزش یا هنگام رسیدگی به باغچه در اندیشه‌هایش غرق بود و تنها زمانی به حرف می‌آمد که چیزی از او می‌پرسیدند. پسر خودش، دانشوی حقوقی که در همان دادگاه کار میکرد، در وقت نهار همیشه پنهانی به اتاقهای دادرسی سرک میکشید تا پدر گوشگیرش را که سرزنده شده بود نگاه کند. شکیبایی بیپایان کوش بازدید کنندگان هرزگاهی و خبرنگاران را رم میداد. آرامشش فضای دادگاه را فرا میگرفت که اگر چنین نبود، موج دشمنی ها میتوانست در آن هنگامه‌ای برپا سازد. او هرگز صدایش را بالا نمیبرد و در سخنگویی کمگساری میکرد. حالت چشمهایش که اینک آنها را بزرگتر می نمایان، گواهان را بیشتر از دستورهایش راهنمایی می کرد. در یک جلسه صبر کرد تا شاهدی که به پرگویی افتاده بود برای نفس تازه کردن مکس کند. سپس تنها دستهایش را بالا برد و مشتهایش را بست، همچون رهبر ارکستری در پایان اجرای یک سمفونی، و شاهد ناگهان در جای خود نشست. حتی رحیل و دارابی سرکش هم با سکوت رام خود او را پاس می داشتند. هیچ کس بهتر از یوسف که رهایش را در آشوب به پا ساختن می‌جست، استادی قاضی کوبش را آشکار نکرد. او هر شیرینکاری بدنی و زبانی را که در چنته داشت به کار می‌برد تا دادگاه را به هم بزند، به این امید که دوستان قدیمی‌اش او را ببخشند. گاهی سرش را روی نیمکت می‌گذاشت و خودش را به خواب می‌زد. پیش می‌آمد که با لباس زیر به دادگاه بیاید تا او را برای لباس پوشیدن پس بفرستند. گهگاه زیر آواز می‌زد یا از خوراک زندان و سر و صدای بندش گلایه می‌کرد. چند باری هم وانمود کرد که دیوانه شده است و با ارواح سرگردان آویزان از چلچلاخهای تالار دادرسی بلند بلند حرف می زد یا با شوره های سر ریخته روی یقهش پچ پچ می کرد. از دلغک بازی های یوسف تمام تالار از خنده می ترکید. هر بار سر دادرس با یک اشاره سر یا تکان دست او را آرام می کرد. اما حتی در قلمروی فرمانروایی مدنیت قاضی کوبش، مهار دشمنی های قدیمی همیشه آسان نبود. دارابی گاهی از خود به در می شد. یک روز صبح که دادرسان در اتاقشان بودند، نگاه خیره یک دشمن قدیمی را بین تماشاگران، کسی که با او بارها در طی سالیان هنگام تظاهرات درگیر شده بود، با نگاهی خیره پاسخ داد. از نخستین روز آغاز دادرسی نگاه تماشاگر او را می آزرد. با آغاز کاهش شمار بازدید کنندگان، دارابی امید داشت از دست او رها شود. اما حتی زمانی که استدلال‌های پایان‌ناپذیر حقوقی خبرنگاران را فراری می‌داد و سرما دیوار شیشه‌ای رنگ را از یخ می پوشاند، آن تماشاگر همچنان خود می نمود. از سرما آمده، او و دو دوستش چسبیده به بخاری، دارابی ناتوان در قفس شیشه‌ای را برانداز می کردند. برای زندانی، گذراندن دوران دادرسی کیفری بود. سپری کردن آن زیر نگاه خیره دشمنی دیرین، افسودن آزار بود بر کیفر. دارابی از جایی که نشسته بود بانگ زد: کلکت کنده از حمید نوذری. خفه شو. تنها چیزی بود که سازمان دهنده خجالتی و نرخوی گردهمایی ها در پاسخ گفت. حمید میپنداشت پس از برگزاری تظاهرات بیرون از تالار دادرسی در روز گشایش دادگاه، روال روزمره زندگی خود را پی خواهد گرفت، اما لذت دیدن دارابی در بند کششی در او برانگیخته بود. تازگی این موضوع زود از بین رفت، اما باز هم هر روز خود را در آنجا میافت. در تالار شماره 700 چیزی بود که حمید نمیدانست چیست، اما در برابرش یارای ایستادگی نداشت. در آغاز بهانه هایی که برای رفتن به آنجا می تراشید او را دلخوش می ساختند. این دادرسی تاریخی بود و کار دادگاه را با بودن خود ارج می گذاشت. یا این دادرسی نشان می داد که حق با او بوده و او به آنجا می رفت تا از درستی داوری خود لذت ببرد. حمید و گروه کوچک دوستانش بر این باور بودند که وعده های رئیس جمهور رفسنجانی برای اصلاحات چیزی نبود مگر حق بازی. تبعیدیان دیگر آنها را آرمانگراهای ناتوان از دیدن یک فرصت سیاسی، مشتی دایناسور روبه نابودی خوانده و از خود رانده بودند. پس از آن کشتار رخ داد. قهرمانان اصلاحات و سازش از میان رفتند و دایناسورها هر چند غمگین‌تر از آن که بخواهند خود ستایی کنند به جای ماندند. در 36 سالگی و پس از 10 سال تبعید، سرخوشی دیگر شیرینی پیشین را نداشت. چندی هم اندیشید که به پاس دوستی است که به آنجا می‌رود. او همراه با شهره سازمان پناهندگان را بنیاد گذاشته بود که با گذر زمان برای آنها جای کاشانه‌ای را گرفت که سالها بود از آن دور افتاده بودند.
میپنداشت آنجاست تا شهره تنها نباشد، هرچند خودش را بهتر از آن میشناخت که نداند وفاداری میتواند تنها او را تا نوامبر یا با کمی بخت تا روزهای آغاز دسامبر وادار به حضور در آنجا بکند. هنگامی که سال 1994 آغاز شد، او هنوز به تماشای دادگاه میرفت. پس دریافت که بیهوده است از خود دلیل رفتن به آنجا را بپرسد. او کار روز خود را رها کرد و شبکاری را برگزید تا مبادا یک روز دادگاه را هم از کف بدهد. رفتن به دادگاه را همچون کاری که میبایست انجام دهد پذیرفت و میدانست که دلیل آن یک روز برایش آشکار خواهد شد. اینگونه زندگی راهبانه حمید نوذری که هرگز در معبدی پای نگذاشته بود مگر در سرزمین‌های دور و آن هم نه بدون دوربینی آویزان از شانه آغاز شد. او کسی نبود که به راحتی از پا بیفتد. سازماندهی گردهمایی‌ها، رهبری تظاهرات، پا بر زمین کوبی ناآرام به ضرب‌آهنگ شعارها هنگام راهپیمایی‌ها چیزهایی بود که خوب می‌دانست، اما کارآمدی در دادگاه چیزی بود که بایستی فرا می‌گرفت. سالها باید می‌گذشت تا دریابد آنچه در همه این راهپیمایی‌های زندگیش می‌جسته، دادرسی و بیش از آن حتی داد بوده است. از کسان بسیاری که در ایران زندانی سیاسی بودند شنیده بود که دادگاه هرگز بیش از یک ساعت طول نمی‌کشد و قاضی هم حاکم شهری عمامه‌دار بوده به شکل وزیر فلاحیان که پیشاپیش حکم گناهکاری آنها را رقم زده بوده است. در تالار شماره 700 قاضی کوپش و گروهش را می‌نگریست، به برونو یوس نگاه می‌کرد، به گفته‌های ایریش گوش می‌سپرد و در تمام این مدت با خود می‌اندیشید یک دادگاه راستین، نگاه یک قاضی و بانگ بلند یک دادخواهی یعنی این. در آن دم او میداندار خودخوانده دادگاه بود که بر دادرسی نظارت می‌کرد. هیچ کس در آن تالار دارابی یا ایران را به خوبی او نمی‌شناخت. یک انتشارات تبعیدی او را به نمایندگی پذیرفت. دادگاه کارت مطبوعاتی به او داد که با آن یکی از دو همراهش برای یادداشت برداری به اتاقه که خبرنگاران می رفت، در حالی که او و همراه دیگرش گوش می دادن. گاهی این گروه سه نفره پیشنویس گزارش ویژه‌ای را برای انتشار آماده می کردند. نام حمید همیشه پس از عبارت برای آگاهی‌های بیشتر می توانید تماس بگیرید در پای گزارش می آمد. شبها کاغذهای خط خطی را به خانه می بردند، یادداشت‌ها را ماشین می کردند، فشرده ای از رویدادهای روز را می نوشتند، پیشبینی نکته های برجسته روز بعد را بران می افزودند و پیش از رفتن به سر کار گزارش را میان انتشاراتی های تبیدیان پخش می کردند. هیچ کدام از این بیگاری گلایه‌ای نداشتند، آینی عاشقانه به جا می آوردند که برایشان به گونه شگفت‌انگیز شفابخش بود. دادرسان که پشت نیمکت‌هایشان باز می‌گشتند، دارابی نگاه خشمالودی به حمید افکن و ناگهان فریاد زد زنت جنده است. این ناسزا حمید را که مجرد بود به خنده انداخت، اما دارابی برافروخته باز نعره زد مادر جنده، مادرت هم جنده است. حمید این بار یکه خورد. یتیمی در همه عمر پس از اینکه در 5 سالگی مادر و پدرش را در فاصله چند ماهه به دلیل سرطان از دست داده بود، او را در برابر هر کنایه‌ای به تبارش آسیب پذیر ساخته بود. هیچ چیز نگفت، تنها دستهایش را گویی برای راندن او به هوا برد. دارابی پوزخند زنان شانه هایش را تاب داد، پشت دستش را به پیشانی مالید، به خیالش بهترین ادای همجنسگرایانه ای را که میتوانست در آورد، صدایش را نازک کرد و به تقلید او گفت ای وای خفه شو. شهره که تنها زن در دادگاه بود، گاهی با خود می‌اندیشید که چه چیزی می‌توانست پیش بیاید اگر او را در آن تالار بدون هیچ هموطنی تنها رها می‌کردند. آیا کسی از آنچه بر او رفته، نه در ترجمه سر به راه حرف‌هایش به آلمانی، بلکه در همان اصل فارسی سرکششان هرگز آگاه خواهد شد؟ چه کسی به فریاد او می‌رسید اگر تنها آلمانی‌ها آنجا بودند، به ویژه از زمانی که حال سالومه پرویز را هم از او دور کرده بود؟ اما چنین چیزی هرگز پیش نیامد، چرا که حمید همیشه آنجا بود.
در روزهای نخست دادگاه حمید به چشم نیامده بود. با هیکل باریک و رخساره زیتونی رنگش به آسانی میان چهره‌های بسیار گم می‌شد. سپس یک روز صبح وکیل‌های متهمان با شناساندن دو شاهد تازه که می‌خواستند فردای آن روز فرا بخوانند، دادگاه را غافلگیر کردند. این تصمیم ایریش را دلواپس کرد و خواستار عقب انداختن گواهی آنها شد تا زمانی برای بررسی شاهدان داشته باشد. درخواست او پذیرفته نشد. آن روز عصر تماشاچی به یک پژوهشگر داوطلب بدل شد. نام شاهدان هر چند محو به گوشش آشنا می آمدند. او همه آن شب را به خواندن مجله‌های قدیمی و زنگ زدن به دیگر تبعیدیان در برلین گذراند تا اطلاعاتی درباره آنها به دست بیاورد. صبح دستیاران ایریش دست خالی به دادگاه آمدند، اما حمید پرونده‌ای در بردارنده اطلاعات کامل شاهدان تازه را به شهره سپرد. این پرونده ایریش را چنان سرخوش ساخت که آن را خندان به سوی جایگاه تماشاگران بالا برد. پس از آن روز بودن حمید در آنجا به همان اندازه طبیعی چه بسا اساسی بود که بودن کسان دیگر در تالار دادرسی. مترجمان او را سلام می گفتند. نگهبانان دادگاه به او همچون مسئول بخش تماشاگران نگاه می کردند. اگر بگو مگویی در می گرفت از جایشان نمی جنبیدند و می گذاشتند حمید دوباره نظم را در محدوده خیش برقرار سازد. سرانجام یک بعد از ظهر ایریش سکوت میان خودش و حمید را شکست. در ناهارخوری طبقه زیرین کاخ دادگستری، جایی که دادیاران، گواهان و روزنامه‌نگاران غذا می‌خوردند، حمید را سر میز همیشگیش یافت. تماشاگر خاموش دادگاه در غذاخوری بسیار پرهیاهو بود. پیشخدمت‌ها که از آمدن او به غذاخوری هر بار از شادی در پوست نمی‌گنجیدند، او را به کنج میکونوس راهنمایی می‌کردند. مهمانداران پنهانی با او پیمان بسته بودند که پذیرایی از شاهدان متهمان را بر آنها ناگوار سازند. آنها او را تنگ دوره می کردند تا آخرین خبرهای دادگاه را برایشان بازگوید و او هم آموخته بود بازگوی داستانش را چنان تنش‌آلود زمان بندی کند که تا پایان دسری که همیشه یک ظرف ژله بود به درازا بیانجامد. ایریش سینیش را برداشت، به سوی کنج میکونوس رفت و از او پرسید آیا می تواند به او بپیوندد؟ حمید سر از روزنامه برگرفت، عینکش را تا پیشانیش بالا برد، شادمانه لبخند زد و گفت با کمال میل. دیری بود که در آرزوی همدهانی با ایریش میخواست دست به سوی او دراز کند، اما بیم آن را داشت که ایریش او را یکی دیگر از مبلغان ضد تهران بگیرد. ایریش خیلی زود سر اصل مطلب رفت. شما کی هستید؟ حمید فشرده ای از زندگی نامه‌اش را به دست داد. داستان زندگی حمید به گوش ایریش که در دهه پایانی 1960 به دانشگاه رفته بود، زمانی که دانشگاه‌های آلمان پر از دانشجویان کنشگر ایرانی بود، زنگ آشنایی داشت. بگویید به من ببینم تا کی این کار آمدن به دادگاه را ادامه خواهید داد؟ ایریش با این پرسش آشنایی تازه خود را به نرمی برانگیخت. نه خیلی زیاد، چون چندان به درازا نخواهد کشید. ایریش شگفت‌زده از این پاسخ پرسید چرا؟ حمید با اطمینان پاسخ داد ایران سرانجام یکی از قدرتمندان را می‌خرد و به این داستان پایان می‌دهد. ایریش که حوصله چندانی برای منفی بافی نداشت، پذیرفت که بلندپایگان فاسدی که بتوان آنها را خرید کم نیستند، اما ناگهان با لحنی آگاهی دهنده گفت که همه در آلمان فروشی نیستند و بیگمان خود او کسی نبود که بتوان او را خرید. شما؟ حمید درنگی کرد و نرم به پشت وکیل زد. شاید خودشیرینی هنری بود که حمید با آن زاده شده بود، یا شاید از دیرباز، از روزگاری که همچون یتیم زنهارخواه بزرگسالان گشته بود، در آن به استادی رسیده بود. خاصگاه این هنر هرچه بود، حمید هر کس را با مهربانیش یراقچین می نمود. با گفتن شما نه، به وارستگی شما کم کسی پیدا می شود، وکیل را خاطر جمع ساخت. اما حمید مطمئن بود که انگیزه های بزرگتر سیاسی و منافع بازرگانی به زودی پا در میان خواهند گذاشت و به محاکمه پایان می دهند. ایران پیشنهادی خواهد داد که آلمان یارای رد کردن آن را نخواهد داشت. پیشنهادی که قربانی کردن داد در برابرش ناچیز خواهد بود. من نمی توانم بدگمانی های شما را درباره فرجامی که از آن آگاه نیستم از میان بردارم. اما دستگاه دادگستری آلمان یکی از بهترین ها در جهان است. برای خودتان بله، اما نه برای بیگانگانی همچون ما. فلاحیان پیشاپیش توافقش را گرفته است. دیر یا زود آنها سر و ته قضیه را هم می‌آورند. با این همه شما هر روز این زحمت را به خودتان می‌دهید که به دادگاه بیایید. پس باید کورسوی امیدی در دلتان باشد. ایریش با شیطنت این را گفت. حمید پاسخ داد: ربطی به امید ندارد. مسئله وظیفه است. کسی باید گواه باشد. چرا؟ به امید ربط دارد. خوب هم ربط دارد. اگر امیدوار نبودید الان می رفتید به موزه‌ای و از یادگارهای مردگان بازدید می کردید. اما اگر با چنین پشتکاری کوشش های زندگان را دنبال می کنید، یعنی امید شما را به این کار وامی دارد. حمید سری جنباند و لبخند زد.
اریش که دریافت این گفتگو را نمیتواند به سرانجامی دلخواه برساند، سخن دیگری پیش کشید. بگذاریم، چون تنها زمان این را نشان خواهد داد. اکنون چیزهای بسیاری درباره این پرونده است که من نمیشناسم و جلوی پیشرفت کارم را میگیرد. آیا میتوانی برای شناختشان به من کمک کنی؟ پس از آن روز، ظرف ژله حمید را دیگر با یک قاشق اضافی جلویش میگذاشتند. قاشق دوم برای هم خوراک تازه اش بود. عزیزان، به پایان این قسمت رسیدیم. از اینکه با ما همراه بودید سپاسگزاریم. شما میتونید نسخه نوشتاری این کتاب صوتی رو در وبسایت آموزشکده توانا به نشانی www.tavana.org به رایگان دانلود کنید و بخونید.